رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية من عند الله مباركة طيبة. بتوفيق الله سبحانه وتعالى در سلسلة شرح تجوید علمی و عملی، البته تجوید تطبیقی. امروز آیت 42 سوره مبارکه بقره را شرح و تفصیل میکنیم ان شاء الله تعالى. نقول بالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا متوجه فتحه حرف واو و فتحه لام و الفی که بعد از لام باقی شده که حرف مد است متوجه باشیم. ولا چطور؟ اگه اندکی لبها را باز نکردیم فتحه، به می خاطر فتحه را در عربی فتحه میگن لانک تفتح فمک، دهنت باز میکنی. ولا بسیارا میگن ولا، میبینین دهنه که باز نکنی ولا میشه. باید چی بگویم؟ ولا. این دهن باید باز شود. اینطور نشه که ولا اینقدر زیاد هم باز کنی هم غلط است. تجوید کالبیاض مثل سفیدی. ان زدت علیه صار برسا و ان قللت منه زاد سمرا. اگر زیادش کردی به پیست تبدیل میشه و اگر کم شد به چی؟ به سیاهی. ولا چطور؟ ما یک عادت دیگه میگیم ولا، این هم غلط است. ولا اینطور. احسنت. تلبیسول، این حروف کلش باریک است. وقتی که ما حروف استعلا را شناختیم دیگه حروف باریک است. ولا تلبیسول. اگر استعلا شدیم ولا تلبیسو، ای واو ثابت میشه، مد طبیعی. گذاشتیم به خاطر تخلص از التقای ساکنین واو حذف میشه. سین را مستقیما رد میت به چی؟ به ال. ولا تلبسوا الحق. حرف ح باریک قاف پر. حرف ح امسایه حرف چی شده؟ قاف. این دیگه وظیفه ماست که قاعده تلخیص الحروف را به کار ببریم. ح را باریک نطق بکنیم و قاف را پر. 99% قاریین این مشکل دارن. یک جایی که استزاد میشن میگه و تواصوا بالحق. ها صحیح که حرف باید چی بگن؟ حق و تواصوا بالحق. اینجا هم ولا تلبسوا الحق بیل چطور؟ اینطور. بالباء. اینجا هم لام قمریز. بیل و کسری حرف با و شدت صفت شدت و جهری که در باز. بیل اگر صفت جهر و شدت در با مراعات نشوه، با ما به پی تبدیل میشه و چی؟ بیل به پیل تبدیل میشه. پیل با. بیل با. اینجا الف بعد از حرف با واقع شده است که باریک. بیل با طیلی. طا را میبینین در حرف طا اغلب قرآن ما هوا را جریان میدن. بالباطل میگن. چی میگن؟ باطل. دی غلط است. حرف طا قوی ترین حرف است. کل صفات شدت، جهر، استعلا، اطباق، قلقله، کل صفاتش اگه ببینی کلش صفات قوت. طیلی شنیدین؟ بالباطلی. طارم کسی نفتیم لام را. بالباطلی. و تکتمول. اینجا هم متوجه حرف تا و کاف که از حروف شدت هستن. و تک حاسدن کاف که ساکن است صدا را قطع میکنیم تو نشه بگیم که و تک. اینطور هم غلط است. و تک اینطور هم غلط است. و تکتمول قطع جریان هوا. و تکتمول ایوا باز حذف میشه به خاطر تخلص از التقای ساکنین. الحق. اینجا لام قمری است. ها باریک قاف پر
وتكتموا الحق وأنتم واو باریک همزه باریک نون ساکن بعد از تا آمده است اخفا میشه اخفای باریک وأنتم میم ساکن بعد از چه آمده تا اظهار شفا میشه تعلمون تا و عین و لام کلش باریک تعلمون نشه تعلمون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق صدق الله العظيم ورتل القرآن ترتيلا